همین چند سال پیش آمریکایی‌ها همش توی گوش دنیا فرو می‌کردن که پهباد MQ-9 ریپر یا همون دروگر گور بیشاخ و دمیه که هیچ کس حریفش نمیشه. یه پرنده 30 میلیون دلاری که با خیال راحت میره بالا، توی ارتفاع 50,000 پایی میشینه و مثل یک تک‌تیرانداز بی صدا از اون بالا همه چی رو زیر نظر داره. پنتاگون فکر میکرد با این پرنده دیگه هیچ مرزی براش ناامن نیستش، اما داستان وقتی عوض میشه که این غول پرنده بخواد بیاد توی آسمونی که هدفندش تقریباً بومی باشه، کارشون رو بلد باشن و منتظرش نشسته باشن. این روزا دیگه اون ابهت دروغین ریپر ریخته روی زمین. آمارها نشون میده که تا حالا نزدیک به 70 فروند از این پهپادها توی همین جنگ اخیر بین ایران و آمریکا از دست رفتن. اما اوج فاجعه برای آمریکا توی ایران جایی اتفاق افتاد که توی فقط 24 ساعت 4 فروند از این پهپادهای گرون قیمت 30 میلیون دلاری پشت سر هم مورد هدف قرار گرفتن و رفتن ته دریا یا سقوط کردن. امشب قراره با هم بریم تو دل یک پرونده بسیار مهم، اون رو بررسی کنیم، ببینیم که چطور اسطوره شکست ناپذیری مثل ریپر توی آسمون ها فرو ریخت و چه سامانه پدافندی مرگباری مثل سوم خرداد یا زوبین یا از همه مهمتر سامانه جدید و رازآلود آرش کمانگیر تونست این کار رو انجام بده. پس تا آخر ویدیو همراه من بمونید که مطمئنم که داخل این ویدیو متوجه میشید که چطور اتفاقهای جدیدی برای این پهپاد مرگبار افتاده. درود بر شما، اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. ویدیوی جذابی رو براتون آماده کردم، تا پایان ویدیو همراه من بمونید. ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید و همچنین اگر دوست داشتید این ویدیو رو لایک بکنید. بذارید اول ببینیم که این ریپر اصلا چیه و چه سر و تهی رو داره. این پهپاد ساخت شرکت آمریکایی جنرال اتمیکسه. طول بالهاش رو که نگاه میکنی میبینی بیشتر از 20 متره، یعنی قشنگ هم اندازه یک هواپیمای مسافربری کوچیکه. وزن برخاستش نزدیک به 4.8 تن میشه و موتور توربوپراپ TPE 331 که اون با 900 اسب بخار قدرت اون رو هل میده. روی کاغذ آمریکایی‌ها میگفتن این تفلکی میتونه تا 28 ساعت مدام پرواز کنه و نزدیک به 1.7 تن بمب و موشک حلف‌آور رو با خودش حمل بکنه. اما پاشنه آشیلش دقیقاً کجاست؟ چرا این همه ادعا آخرش به باد رفت؟ اولش اینه که این پهپاد اصلاً پنهانکار نیستش، بدنش پر از زاویه ها و سطوحیه که رادار رو عین روز اون رو منعکس میکنه. دومی سرعتشه، با سرعت حدود 350 کیلومتر بر ساعت برای رادارهای مدرن امروزی مثل آب خوردن دیده میشه. سومیش هم وابستگی شدیدش به ماهواره است، یعنی اگر لینک ارتباطیش با زمین یا ماهواره قطع بشه یا روش جنگ الکترونیک روش پیاده بکنی قشنگ کور میشه و مثل یک مرغ سرکنده سرگردون میمونه. ببینید آمریکایی ادعا کردن توی کشورهایی مثل افغانستان، عراق یا یمن که پدافند حسابی و یک پارچه‌ای رو اصلا نداشتن، مثل پادشاه اونجا پرواز میکرده و خودتونم میدونید که بیشتر عملیات‌های بمباران و ترورش رو با همین پهپادهای MQ-9 انجام میداد. کسی هم جرئت نداشت بهشون چپ نگاه کنه. اما وقتی پای تقابل با یک کشور دارای شبکه پدافند بومی میاد وسط، قصه کاملا برعکس میشه. آمارها و گزارش‌های نظامی نشون میدن که ارتش آمریکا تا به امروز نزدیک به 70 فروند از این پهپاد رو توی ماموریت‌های مختلف داخل ایران از دست داده. اما ضربه‌ای که همین چند روز پیش توی منطقه ما خورد کمر ناوگان پهپادیشون رو شکست، چه اون حمله‌ای که داخل پایگاه بهشون انجام شد و اون پهپادایی که کاملا پارک شده بودن از بین رفتن. قسم اینجوریه که توی یک عملیات غافلگیر کننده و پهپادی تمام عیار تنها توی 24 ساعت 4 فروند ریپر کاملا از بین رفتن.
اینجاست که آدم میمونه مگه اینها همون پرنده‌های بی‌رقیب نموندن؟ پس چی شد؟ این که اینطوری پشت سر هم شکار شدن چه معنی میتونه داشته باشه؟ جواب توی مشخصات فنی و قدرت سامانه‌های پدافندی میتونه اونها رو از بین ببره. ببینید دقیقاً با چه سلاح‌هایی شکار شدن. شبکه پدافندی ایران یه مجموعه به هم پیوسته، چند لایه و مرگباره. شاید برای جنگنده‌های پنهانکار نتونه تا حدی کاری انجام بده، ولی به نوبه خودشون به موقعش کارشون رو درست انجام میدن. بریم با هم ببینیم که هر کدوم از این شکارچی‌ها چی توی چنتشون دارن. اول از همه سامانه 3 خرداد رو داریم. همونی که قبلا با زدن پهپاد جاسوسی گلوبال ها که آمریکا معادلات دنیا رو کاملا به هم ریخت. این سامانه به رادار آرای فازی بسیار پیشرفته با قابلیت رهگیری همزمان 10 هدف مجهزه و از موشک‌های خانواده طاهر استفاده میکنه. 3 خرداد به راحتی اهداف رو توی ارتفاعات بالا قفل میکنه و امونشون رو میبره. بعدش میرسیم به سامانه زوبین، یه سامانه پدافندی نقطه زن متحرک و برد کوتاه تا متوسط که کارش واکنش سریع به اهداف ریز و درشت روی ارتفاعات پایین و متوسط. زوبین با پرتابگرهای عمودی خودش میتونه در کسری از ثانیه آماده شلیک بشه و مهاجم رو غافلگیر کنه و از همه مهمتر که زوبین دارای یک رادار پسیوه که نمیتونن اون رو پیداش بکنن. رادار پسیو یعنی چی؟ یعنی اینکه هیچ امواجی از خودش ساطع نمیکنه که بخواد اون رو پیداش بکنن. اما شاهکار داستان ورود یک بازیگر جدید مدرن و فوق‌العاده خطرناک به اسم آرش کمانگیره. همون سامانه‌ای که توی این ماجرای شکار 4 فروردین اخیر نقش اول رو بازی کرده. آرش کمانگیر یه سامانه موشکی متحرک زمین به هوا و کاملا بومیه که کل اجزاش یعنی رادار، جستجوگر، سامانه کنترل آتش، حسگرهای اپتیکی پیشرفته و پرتابگرهای موشکش روی یک شاسی چرخدار تاکتیکی و چالاک سوار شدن. ویژگی اصلی آرش کمانگیر تحرک فوق‌العاده‌شه، یعنی در کمتر از چند دقیقه میتونه تغییر موضع بده، رادارش رو روشن بکنه، روی پهپاد غول‌پیکری مثل ریپر قفل کنه و با شلیک موشک‌های هدایت‌شونده چابکش پرنده رو از بین ببره. این سامانه توی منطقه حساس تنگه هرمز و حوالی آب‌های نیلگون خلیج همیشه پارس نشون داد که چطور میشه با یه معماری پدافندی هوشمند پهپاد 30 میلیون دلاری آمریکا رو توی آسمون زمینگیر کرد. آرش کمانگیر ثابت کرد که داکترین دفاعی ما دیگه معطل سایت‌های ثابت و قدیمی نمیمونه. الان همه چیز سریع، پنهان، بومی و مرگباره. خلاصه کلام اینه که وقتی یک کشور با تکیه به دانش بومی خودش روی پای خودش وایسه، دیگه هیچ قدرت خارجی نمیتونه با چند تا پهپاد پیشرفته برای آسمونش خط و نشون بکشه. چرا که اصلا خود ایران به نظر من توی پهپاد و تولید پهپادهای مرگبار در دنیا جزو رتبه‌های اوله. از دست رفتن نزدیک به 70 فروند ریپر ایران و به خصوص اون 4 فروندی که توی یه شبانه روز از بین رفتن واسه آمریکایی‌ها واقعا گرون تموم شده. ترکیب رادارهای بومی، جنگ الکترونیک هوشمند و سامانه‌های چابک و مدرنی مثل آرش کمانگیر نشون داد که ماجرا چقدر برای اونا خطرناکه. اینجاست که انقدر این پهپادها توی ایران شکار شدن که پهپاد MQ-1 که از خط فعالیت در ارتش آمریکا کاملا کنار رفته بود و بازنشسته شده بود، باز به کار گرفته شده و این کمبود احساس شده که باید از پهپادهای قدیمی هم استفاده کرد. خب اگر این ویدیو و تحلیل‌های جالبش رو دوست داشتین حتما کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. نظراتتون درباره این شکارچی چیه؟ حتما برای ما بنویسید و به نظر شما آمریکا توی پهپاد از اول جنگ تا به الان چقدر ضرر کرده؟ حتما برای ما نظراتتون رو بنویسین، چون مطمئنم که نظرات شما ویدیوهای آینده ما رو مشخص میکنن. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.